درست کردن این صحنه از اون چیزی که شما فکرش میکنید راحت تره. فقط کافیه المان‌های توی صحنه رو سر جای خودش قرار بدیم که در نهایت همون طراحی صحنه است. و خروجی کار هم با رندر ایوی انجام شده. خب حرکتی که کاراکتر داره قدم میزنه رو من از سایت میکساما اومدم و این رو شما سرچ میکنید آیوی پول واکینگ، شما روش بزنید و از اینجا روی گزینه دانلود که بزنید، حالا با توجه به کاراکتری که شما انتخاب میکنید، من یه ربات رو انتخاب کردم چون موضوعی هم که براش در نظر گرفتم یه رباته. اینجا هم من توی ویدیوهای قبلی گفتم میخواید روی مدلتون دقیقاً ست بشه، مدل رو انتخاب میکنید یا بارگذاری میکنید اینجا و دقیقاً روی گزینه دانلود FX ویت اسکین اینجا روی دانلود میزنید که فایلش رو توی بلندر وارد میکنیم. من قبلا دانلود کردم، اینو از اینجا درگ اند دراپ میکنم، ایمپورت FBX یه پلی میکنیم. این خب تا اینجاست. من میخوام برای اینکه طولانی تر بشه باید از این انیمیشن پوزی که اینجا قرار داره بیام کپی پست کنم. یه چند بار که کپی پست کنم، مثلا یه 10 بار میام کپی میکنم و پستش میکنم. خب من وارد قسمت تب انیمیشن میشم. اینجا دوب شیت رو به اکشن ادیتور تغییر میدم. این رو مینویسم مثلا ویزارد و از اینجا پوش داون اکشن رو میزنم. برای من سیف شده. حالا کافیه از بخش نان لینیر انیمیشن ببین اینجا یه پارت بر من قرار داره. من برای اینکه بیام و این تایملاین رو بیشتر کنم و هی کپی بشه که راه رفتن این طولانی تر بشه، میام از اینجا راست کلیک میکنم و اد ترک رو میزنم که یک ترک دیگه برای من ایجاد بشه. همین رو میتونید راست کلیک کنید و دوپلیکیت رو بزنید. ببین اینجوری ازش کپی میشه. من اینو یه لحظه بیارم پایین. این خب وقتی ببینیم پلی که میکنی دوباره از اول شروع میشه. خب اینو باید بیایم درستش کنیم. توی این ویدیوی مربوط به هول دادن ماشین اونجا هم بچه آموزش ریگ میکساما هم گذاشتم، اونم حتما تماشا کنید. خب بذار اینو بنویسم شماره 1، اینم شماره 2 باشه که قاطی باطی نشه. اینا هر چند تا ترکی که میخواید ایجاد کنید رو میتونید بهش اضافه کنید. برای اینکه این حرکت رو به جلوش اصلاح بشه و همینجوری بره به سمت جلو، من از نمای رایت بذار این کیبوردم براتون بیارم اینجا که ببینید. خب ببین این تا فریم 48 میره و دوباره برمیگرده. خب اونجایی که یعنی آخرین فریمش هست، من میام و با استفاده از این قلمه که اینجا هست، البته بذارید که اینجا استخون رو فعال کنم، مثلا استخون زانو رو یک خطی میکشم که به عنوان نشونه برای من باشه. بذار رنگش هم بذارم روی سبز که حالا چون رنگ اونم آبیه بهتر بتونیم ببینیم. خب این که وقتی یعنی میریم توی فریم 49، این داره از اینجا شروع میشه دیگه. پس من از این نمام این رو ببینم، میخوام کمرش رو بگیرم و هولش بدم به سمت جلو. روی این بخش بچه‌ها، روی دومیه، یعنی ریگی که من کپی گرفتم. خب تب رو میزنم و میرم تو بخش گرف ادیتور، اینا رو باز میکنم و فقط من لوکیشن زد رو میخوام. کلید هوم رو از روی کیبورد میزنم که این دامنه برای من وسیع بشه. حالا میام جی رو میزنم، وای، توی محور وای میبرمش جلو. ببین تا جایی که براش نشونه رو گذاشتم. بعد دوباره برمیگردم اینجا، تب رو میزنم و از این حالت خارج بشه. ببین از اول که شروع بشه من یه بار پلی کنم، این میاد اینجا ادامه دار پیدا میکنه. پاک کنم. یه نکته اینجا وجود داره، این داره حرکت میکنه. ممکنه که این وسط بین حرکت اولی یا همون اکشن اولی تا دومی یه پرشی چیزی باشه. برای رفع این مشکل من اینو میگیرم میذارمش بالا یه ذره، مثلا این رو در بر بگیره. خب یه خورده میارمش عقب‌تر و از اینجا بلند این رو میذارم مثلا روی 5 که برای من مثل فید این و فید اوت توی پریمیر میمونه. خب نرم میشه، حرکت نرمتری پیدا میکنه. خب دوباره میام و دوپلیکیت رو میگیرم از
اولیه کپی میتونم بگیرم، مثلا میذارم همینجا، بذارم تا کجا آخه فریم 92 که 93 برمیگرده سر جای خودش. خب پس 92 هم مثل سری پیش میام یه نشون روی زانوش خیلی صاف اینجا میذارم. ببین حتما این روی دومی که دوپلیکیت کردید ازش کپی گرفتید میزنید روی فریم 93 و مطمئن میشید که کمرش رو انتخاب کرده باشید. حالا تب رو میزنید، از اینجا روی گرف ادیتور همه رو من میزنم و فقط لوکیشن زد رو میخوام. هوم رو میزنم که برای من گرف مربوط به محور زد رو بیاره. حالا جی وای، توی محور وای این رو میکشم جلو تا جایی که خودم نشونه رو گذاشتم. برمیگردم روی همون لان لینیر انیمیشن. این خب ادامه دار میشه. این هم میتونم پاک کنم، اینو میبرم بالا. حالا برای اینکه نرم تر بشه 5 رو میزنم. آره خوبه. دوباره 137 ببین آخرشه. خب از همین اولیه میتونم دوپلیکیت بگیرم، اینو میذارمش اینجا، البته اینجا روی یعنی پشت ترک شماره این 3 باید باشه، این 4، اینم 5. بذار یه پلی کنم ببینیم چجوری شد. این داره همینجوری میاد جلو، خوبه، نرم میاد جلو و اینجا. خب 137 از زانو تا پایین. حالا روی این قسمت یعنی 138 تب رو میزنم، کمرش انتخاب شده. روی گرف ادیتور هوم رو میزنم، فقط زد جی وای میکشمش به سمت جلو. برمیگردم اینجا، اینم از این میارمش روی بالاییه، روی 5 خوبه. اینم از ادامش. خب اینو دیگه نمیخوام، اینم پاک میکنم. تا اینجا 4 مورد رو ازش کپی گرفتیم. خب ببین راه رفتنش طولانی تر میشه. خب من میخوام تا 10 بار میخوام این کار رو انجام بدم. دوباره همون کپی پست رو میام روش انجام میدم. نتیجه شد این 500 فریم. یه حرکت زیادی رو از این کاراکتر داریم. اینجا هم یه دونه عصا میخوایم براش بذاریم. خب برای اینکه یه شنلی هم داشته باشه، برای اون باید چیکار کنیم؟ توی مدل سه‌بعدی لباس فکر کنم این بود، آره، اینو من میخوام بندازم روی کاراکتر. خب ول رو انتخاب میکنم، اینجا FBX رو میزنم. بچه این مدل رو میذارم تو کانال تلگرام، از اونجا میتونید دانلودش کنید. خب این کدوم اناش شنل در حالت سلکت باشه. بذار کیبورد رو اینجا فعال کنیم، اینو باید تنظیم کنیم. از اونجایی که این مدل سنگینه، من الان وارد ادیت مود میشم، میبینم که حجمی از پالیگان ساب دیوایت خیلی زیادی داره و من برای اینکه یعنی حتما باید بیام اینو سبکش کنم، چون توی سیمولیشن شبیه سازی فیزیک پارچه سنگین میشه و کارمون کند میشه. با استفاده از مودیفایر دسیمیت مثلا یه 0.1 رو انتخاب کنیم و ببین الان من توی ادیت مودم اینه. بذار ببینیم بعد از اپلای کردن. آره کمتر، باز میتونم کمترش کنم. پس یه بار دیگه من این دسیمیتر رو میارم، بذاریمش روی 2. اینو حتما باید، خوبه. البته بازم جا داره. ببینیم الان بهتره. الان آره 3 بار دسیمیتش کردم. خب حالا با استفاده از الان من فرم شنل رو درست کنم دیگه. این بالا این ابزار رو فعال میکنم، روی اسموس قرار داره. خب توی ادیت مود روی حالت ورتکسم، روی ورتکس وسط میزنم و کلید جی، بذار وایر فریم بریم، آره کلش رو انتخاب کنیم.
اینجاهاش هم باید اصلاح بشه چون گیر میکنه. خب اینو میدم عقب‌تر. خب این از این. توی متریالش هم یه متریال داره. یه متریال ساده فکر کنم داره. بذار یه متریال خودمون بهش بدیم، این برای خودش به درد نمیخوره. اینو آره. خب اسکیل رو 15 و 15. حالا برای اینکه این کاراکتر رو دنبال کنه، روی آبجکت و بعد روی بون ها میذارم روی قسمت پوز مود. مثلا این قسمت از استخوان سینه رو انتخاب میکنم، کنترل پی رو میزنم و روی گزینه بون. خب حالا پلی که کنم این حرکت میکنه دیگه، این لباس این چنل باش حرکت میکنه. اما خب برای اینکه حرکت طبیعی تری داشته باشه ما باید اون شبیه سازی پارچه رو روش انجام بدیم. بنابراین روی لباس من میزنم از قسمت فیزیک روی کلوس، همین رو که بزنم خب این میفته دیگه. باید بیایم قسمتی رو به عنوان یه ورتکس گروپ اینجا من باید بهش براش شناسایی کنم که مشخص بشه. مثلا این قسمت رو میخوام که بچسبه دقیقاً به کاراکتر و از اینجا اینا رو که انتخاب کردم روی این به اضافه میزنم گزینه اساین. توی فیزیک میام شیپ رو میذارم روی گروپ، ببینیم چه جوری میشه نتیجه. الان میبینیم که بافت پارچه داره تاپ میخوره، ولی خب یه سری تنظیمات هم باید روش انجام بدیم. مثلا اینجا جنس پارچه رو میتونیم براش مشخص کنیم که چه جنسی داشته باشه، میزان سفتی و سختیش و چین خوردگی که بخواد توی بافت ایجاد بشه. اما یکی از آپشن خیلی مهمش اینجاست، سلف کالیژن، که خودش رو شناسایی کنه و در هم، یعنی تو هم دیگه نره، این پارچه‌ای که اینجا وجود داره در هم فرو نره. خب من اینو روی 3 میذارم و این قسمت رو روی کمتر، اینو آره 1/1000 میشه این. الان باید حالت طبیعی تری رو به خودش بگیره. فقط اینجا خود کاراکتر رو هم باید شناسایی کنه. پس از قسمت فیزیک بهش کالیژن رو میدم که اگه بهش برخوردی داشت این رو هم شناسایی کنه. دوباره کش رو، این بیک کردن رو باید انجام بدیم. قبل از اینکه من بیک بگیرم بذار زمینش رو هم براش انجام بدیم، چون ممکنه که این به زمین هم یه برخوردی داشته باشه. این رو میکشم، این هم بهش کالیژن رو میدم. متریالش خود تاریک باشه. خب همینجا اون عصا هم بهش وصل کنیم. خب این هم وارد کنیم. اوه چه بزرگ. نمای جلو و پشت این اینوری باشه قشنگتره. یه خورده به چرخ اینور قشنگ بیفته تو دستش. خوبه. این عصا هم با کاراکتر، چون الان من پلی کنم این همینجوری میره دیگه،
با این حرکت کنه روی امتی که براش در نظر گرفتم میزنم و بعد روی استخون وارد پوز مود میشم. میام ساعد یا مچ دستش رو انتخاب میکنم، فرقی نمیکنه زیاد. کنترل پی بون رو هم از اینجا میزنم. حالا اینجا من پلی کنم، این هم میری دستش و مطابق با حالا حرکتی که توی دستش هم هست این عصا هم حرکت میکنه. خب فقط ما باید یه دونه، الان خیلی کند داره پیش میره، بیام از قسمت کش یه بیک بگیرم تا فریم تا 500 یه بیک بگیریم، باید صبر کنم این تموم بشه. خب بچه بیک کردن هم تمام شد. این هم از شبیه سازی پارچه‌ای که روش افتاده و اینم فرمیه که روی صورتش و بدنش قرار داره. این بدنش هم کالیژن داره، اینم شناسایی کرده. اینم از اساش. خب این از این مرحله. و برای بقیه طراحی صحنه، اون فضای باستانی و معبد طوری که وجود داره، من از کیت پش استفاده کردم. کدوم بودش؟ فکر کنم همین اولیه بود. یه امتحان کنیم، وارد کنیم آبجکت. آره خودشه. اینو چقدر هم سنگین شد. توی کالکشن بذاریم. خب خب خیلی هاشو من نمیخوام الان، مثلا اینا رو من نمیخوام. و اینا رو باید بچینیم توی صحنمون. مثلا من اینو بیارم اینجا. چه بد جایی هم افتاده، اینو بذارم اینور. اینو من انتخاب کنم و بذاریم اینجا. بذار یه دوربینم بیاریم، کامera. از کیبوردمون رفت. از این نما خب فوکال لنت رو میذارم روی 35 میلیمتر. یه کوچولو بالا هم بگیره. اینا اینجوری میارم در هم بر هم میشه. مگه یه دونه آبجکت نیست؟ بچه اینجوری وقت شما هم گرفته میشه. ببین تک تک این زمان بره. آبجکت رو فقط باید ترانسفورم کنیم، بیاری جابجا کنیم و بچینی توی گوشه های توی محیط. خب محیط صحنه رو باید درست کنی. اینجوری حوصله شما هم سر میره و الکی زمان میندازه. با توجه به سلیقتون میتونید این کار رو انجام بدید. و اینجا من نکات مهم رو بهتون بگم. حرکت دوربین رو اینجا داریم و میخوایم که حرکت دوربین یعنی داشته باشیم.
ببین از همون فریم 1 میام لوکیشن رو بهش میدم تا مثلا 400. این حرکت کنه بره آروم آروم جلو. این با تصویر میره جلو. بعد بذار بزنم استوب توی قسمت انیمیشن. خب توی گرف ادیتور مربوط به دوربین، اینجا البته ما فقط لوکیشن رو داریم. من میتونم برای این یه روتیشن هم بدم که این برای من باز بشه. بزنم RX توی از اینجا ببینم RX برای اینه و یه حرکتی میتونه برای از قسمت مادیفایر برای دوربین. خب حالا اینجوری نه، باید اینو بیایم تنظیمش کنم. مثلا من روی 45 بذارم، بازم زیاده. روی 95 این رو کم کنیم، یه حرکت ملایمی داشته باشه خب برای دوربین. میذارم روی 200. برای محورهای دیگه‌ش هم همینطور. اینجا من روی نویز میذارم و این هم حرکت راست و چپ یه حرکتی داشته باشه، همینجوری خشک نمیخوام بره جلو. محیط صحنه رو الان اومدم کامل چیدم و این هم از چیدمانش. این هم دروازه اصلی که وجود داره. بذاریم توی حالت رندر. ببین من میخوام با ایوی خروجی رو بگیرم و مطمئن میشه اینجا شادو فعال باشه و ری تریسینگ هم از اینجا فعال بشه. تنظیماتی که من قرار دارم روی 1 2 اسکرین تریس این رو یادتون باشه. ببین از قسمت والیوم چون ما میخوایم مه هم میخوام به صحنه اضافه کنم، این روی همین حالت قرار داشته باشه. قبلا توضیح دادم برای چیه. هر چقدر این عددش کوچیک‌تر باشه رزولوشنش ببین نوشته فول رزولوشن، ولی خب روی همین هم اوکیه. میزان استپش و اینجام تیک موشن بلور اینا رو هم زدم. فقط اینکه اینجا این رو میتونید زیاد کنید که بعدا مثلا یه مهی اگه خیلی فاصله داشت این رو نشون بده توی صحنه. این رنجی هستش که فاصله مه رو به ما نمایش میده. و برای آوردن مه هم من یه دونه ادان همینجا بهتون معرفی کنم. ایناش آلت تب چیه؟ ایزی فوک. این رو بچه میتونید اضافه کنید. بذار روی آل بریم، دوربین من قطع کنم که شما ببینید. ببین یه کالکشنی هست که مربوط میشه به انواع مه توی صحنه. مثلا من همینجا برای مه روی زمین اینو انتخاب میکنم و کدومو بیاریم؟ همین شماره 5 رو بذار بزنیم ببینیم چه جوریه. ببین یه مه خودش میاد و اینو فقط باید بیای تنظیم کنی که توی کل صحنت پخش بشه. خب کل محیط رو در بر بگیره. یه مه روی زمین باشه. البته نه، بذار من اینو پاک کنم. میخوام اینو بیارم. اینو که روی آیکون انیمیشن هم داره، یعنی توش انیمیشن هم داره. بذار اینو من بزرگ کنم بذارم اینجا. خب بریم بذار یه پلی کنم. بذار سریعتر پلی شه. اینا هم میبینی یه انیمیشن توی صحنه داره ولی فکر کنم خیلی داره سری میره. اینجا میزان غلظتش رو میتونید شما کم و زیاد کنید و این بالاتره یه خورده بیاریم پایین‌تر. ببین سرعتش زیاده. من میتونم سرعتش رو کم کنم. اینجا من دیلیت درایور رو میزنم. مثلا از فریم 1 که میخواد شروع بشه اینجا از محور وای. خب اینو اینسرت کی فریم میزنم مثلا تا 500.
اینو میذارم روی 1.5 و اینسرت رو میزنم. خب الان خوبه، این سرعت خوبه. خب این از مهی که ببین اینجوری، مهی که روی زمین وجود داره، خیلی قشنگ میکنه. و الان نور نداریم توی صحنه، باید نور پردازیش هم انجام بدیم. ببینیم چی بیاریم. یه دونه پوینت لایت، پاورش رو روی 10,000 بزنیم ببینیم چه جوریه. رنگش رو من میرم به سمت آبی. یه مه دیگه هم میخوام اضافه کنم، این برای طوفان اینا ماجیک. آره اینه. من اینو میذارم اینجا. اینم برای این قسمت. یه مه دیگه هم میخوام بیارم. بذار همین رو من یه مه ثابت اینجا من میارم و میذارم اینجا. خب ولی میخوام غلظتش رو کمتر کنم. خب پس دنسیتی رو میارم پایین. همینقدر خوبه. این از مه توی صحنه. و برای رعد و برقی که اولش دیدین، ببین انجام رعد و برق ساده است. من از این اریالایت ها میارم و تابشش اینجا باشه، بزرگش کنیم. اینجا رو کج شد، بذاریم روی مستطیل. این کافیه که از اینا بیاریم، یه صرف کم کنیم. چی؟ خب کم میشه، کامل کم میشه. روی پس 10,000 تا یا نه 100,000 تا. آره فکر میکنم خوب باشه. خب پس من اینو یه کنترل سی میزنم، ازش کپی میگیرم، 0 کی فریم بهش میدم. توی فریم مثلا 2 یا همون 2 اینجا 10,000 رو 100,000 رو بهش میدم، اینجا ثبت بشه. و دوباره اینجا توی 3 اینو صفرش میکنم، کی فریم. دوباره توی مثلا 4 ببین اینجوری یه رعد و برقی بهش میده. 4 بودیم، 5 دوباره صفر بشه. 6 7 0. خب یه رعد و برق اولیه. این از این. دوباره جلوتر مثلا از 18 اینو قشنگ بزرگش کنم. خب اینجا میخوام یه خورده بکشم و مثلا اینجا هم باشه، یه خورده آرومتر تموم شه. آره یه همچین حالتی برای رعد و برق. پس یه نور هم اینجا داشتیم. بذار نورا رو باید ببرم توی آیتمز. خب یه دونم پوینت لایت اینجا داشتیم. خب یه نور هم ما اینجا داریم.
بچه برای بکگراند من یه عکسی میتونم بندازم. یکی از اینا رو برای بکگراند میتونم انتخاب کنم. خب خیلی قشنگش میکنه برای این پشت، یعنی اینجا که هیچی نیست، حالت ترانسپرنت. الان میتونم یه دونه از این پلنا بیارم و کامل بزرگش کنم بذارمش اینجا توی شیدینگ. یک کدوم از اینا رو باید بیاریم. اینو روی چی بذاریم؟ نه این نان کالر بکنم خوب بود. خب تاریک این هم، بنابراین یه اریال لایت فکر کنم اینجا براش اوکی باشه. روی 20,000. خب این از صحنه پشتش. که میتونید تنظیمش کنید که اندازش چقدر باشه و کجا قرار بگیره و به چه شکلی دیده بشه. چیزی که میمونه یه افکتی هست موقعی که عصا میخواد نمایان بشه، مثلا از فریم 200 به بعد. من وارد قسمت شیدینگ میشم. خب توی تنظیمات متریال برای اینکه یه افکتی بهش بدیم، اینجا من میکس شیدر رو اول از همه وارد میکنم و میندازمش اینجا. سرچ میکنم ترانسپرنت BSDF و این رو به پایین، این قسمت پایین متصل میکنم برای اینکه این حالت محوی ترانسپرنت رو نودش رو اضافه کنم. این بخش باید اینجا اضافه بشه و یه دونه کالر رم به این بخش. افکتی که میخوایم بدیم حالت گرادینت. کنترل تی رو میزنم، مپینگ برای من نودش بیاد. یه کالر رمپ دیگه اینجا احتیاج دارم برای اینکه گرادینت تکسچر رو به کالر رمپ و در نهایت اون حالت نورانی که قراره وجود داشته باشه از قسمت امیشن باید بهش متصل کنم به قسمت کالر. خب اینو مثلا روی 15 میذارم به عنوان مثال. بعد درجهش رو باید تنظیم کنیم که به چه شکل. ببین این یعنی حالتی که اینجا وجود داره و این کالر رمپی که اینجا قرار داره این هم برای بازه‌ای هستش که قراره اینجا داریم میبینیم. یعنی پس من اینو میام کمترش میکنم تا اینجا. اینجا ما یه دونه نویز تکسچر هم میخوایم. یه نویز تکسچر رو بس میکنم اینجا. میتونم آبجکت رو به این متصل کنم. یه میکس کالر میخوایم میذاریم اینجا و روی مولتیپلای آبجکت رو به B وصل میکنم و اینجا هم ببین اینهاش، این افکتی که وجود داره توی این قسمت از قسمت اسکیل میتونید افکت رو ببینید. مثلا میذارم روی 10 و دیتیلز رو میذارم روی 5. اینم روی همون نیم باشه. یه قسمت مپینگ داریم که میتونیم اینجوری کنترلش کنیم. اما قسمت آبجکتی که اینجا وجود داره میتونم اینجا یه دونه امتی وارد کنم، مثلا اسفیر. این رو بذارمش اینجا.
به این پرنتش کنم که همراه با اینا حرکت داشته باشه. خب این رو معرفی میکنم به empty و حالا اگه من اینجا این رو بیام جابجا کنم، ببین این که بیاد این هم میاد و بره محو میشه. خب اینو باید تنظیم کنیم توی قسمت بزنم روتیشن -90 باشه. چجوریه؟ آره روی -90. یا اگه بخواد از پایین بیاد بزنم روی 90 بذاریم. آره اگه من میخوام از پایین بیاد روی مثبت 90 میذارم. اینجا رو من تایملاین قرار میدم. گفتم از 200 اینا دیگه. آره بهش کی فریم میدم لوکیشن روتیشن تا مثلا 250 که بیاد به سمت بالا کامل دیگه وارد بشه. ببین یه همچین افکتی میده. بذاریم جلو. فقط اینکه این گوی وسطش رو باید خودمون دستی دیگه هایدش کنیم. خب این گویی که اینجا وجود داره اینو دیگه خودمون میتونیم هایدش کنیم و توی فریمی که میرسه دوباره هاید آن هاید کنیم. اما اون حالتی که اینجا میخواد این گویه بیاد، میخواد عصا رونمایی بشه، یه همچین افکتی رو بهش میدیم که به این شکل انجام میشه. این میاد بالا و نمایان میشه.